جزیره کیش، بهشت پادشاه و شهبانو، جایی که قرار بود سرشار از آرامش باشه، اما ناگهان حادثه‌ای تلخ همه چیزو زیر و رو کرد. اگه فکر میکنید زندگی شاه و شهبانو همیشه توی رفاه و آرامش میگذشت، این داستان واقعی از کتاب کهندیارا نظر شما رو عوض خواهد کرد. با وجود تمام مشغله‌ها، ما تونسته بودیم زندگی کم و بیش خانوادگی برای خودمون بسازیم. این زندگی از حدود 10 سال پیش با عشقی دو طرفه، لبخندها و خواسته‌های مشترکمون آغاز شد و با تولد رضا که ادامه دهنده سلسله پهلوی بود، به همسرم آرامش و خوشبختی بیشتری بخشید. تعطیلات واسه ما حکم پناهگاهی بود در میان دریای پرتلاطم زندگی، فرصتی برای رهایی از هیاهوی روزمره. توی اون روزها میتونستیم در فضای نسبتاً آروم، دور از قصه ها، انتظارات اطرافیان و سنگینی مسائل ایران و جهان، ساعاتی رو کنار هم سپری کنیم. البته میگم نسبی، چون حتی در کنار دریا یا هنگام ورزش‌های زمستونی، همسرم هرگز روزی رو بدون دیدار با نخست وزیر، اعضای دفترش یا ملاقات کننده ها نگذرونده بود. او همیشه صبحها مشغول کار بود. هیچ وقت نتونستیم مثل خانواده‌های دیگه زندگی کاملاً عادی داشته باشیم یا حتی زمان کافی واسه فرزندانمون صرف کنیم. هنوزم بچه‌هامون با اینکه به مسئولیت‌های ما آگاه بودن، گاه توی خاطرات خودشون به این موضوع اشاره میکنن. اگه بار دیگه فرصت زندگی داشتم، بدون شک وقت بیشتری رو به همسرم و فرزندانم اختصاص میدادم. برای یه مادر، شکوفایی و خوشبختی فرزندانش از هر چیز دیگه مهمتره. اگه بخوام به زنها نصیحتی کنم، خواهم گفت هر زمان که کار ضروری ندارین، بیشتر وقتتون رو واسه فرزنداتون بذارید. همیشه معتقد بودم که در رأس سازمان‌های مختلف به هموطنانم خدمت کردم. اما در عین حال هیچگاه از فکر آینده فرزندام غافل نبودم. با این وجود، این مسئولیت‌ها جای محبتی رو که می‌خواستم هر روزه به اونها بدم پر نمی‌کرد. توی نخستین سالهای ازدواج، تعطیلات رو توی شهر بابل و در کنار دریای خزر می‌گذروندیم. قصری کوچک و بسیار زیبا در میان باغی دلنشین وجود داشت که به دوران رضاشاه کبیر باز می‌گشت و من اون مکان رو خیلی دوست داشتم. بعدها با اومدن بچه‌ها نوروز رو به جای خزر توی جزیره کیش در خلیج فارس سپری می‌کردیم. جزیره‌ای بکر و زیبا که بجز اهالی بومی و بازاری کوچیک چیز دیگه‌ای توش دیده نمی‌شد. تنها بنای تازه اونجا ایستگاه راداری نیروی هوایی بود. دولت تصمیم داشت اونجا رو به بندری آزاد تبدیل کنه تا ثروتمندان امیرنشین‌های خلیج فارس که واسه شکار به ایران می اومدن به سمت کیش جلب بشن. در ابتدا خونه‌ای واسه ما ساخته شد و سپس مهمانخانه، کازینو، بازاری تازه و چند تا ویلا. این بناها با سبک معماری مدرن اما همراه با حال و هوای بومی ساخته شد و دهکده قدیمی هم مرمت شد. فرزندانمون دیگه بزرگ شده بودن و کیش حالا جایگاه مناسبی واسه ی تفریح و ورزش‌های گوناگون بود. رضا و من مجذوب رنگ‌ها و هماهنگی دنیای زیر آب می‌شدیم، در حالی که من همیشه نگران مارهای دریایی و کوسه‌هایی بودم که گاهی اوقات از کنارمون می‌گذشتن. همسرم همراه رضا و گاهی فرحناز که با وجود سن کم سوارکار ماهری بود، به اسب‌سواری می‌رفتن. همچنین اون علاقه زیادی به موتورسواری داشت و من هم کم کم بهش علاقه‌مند شدم. در ابتدا با اسکوتر تمرین می‌کردم و بعد
تونستم موتور واقعی برونم. حتی با بعضی از دوستان هم مسابقه میدادیم. سرعت واسم سرمست کننده بود. هرچند که راننده ماهری نبودم. تا اینکه روزی حادثه‌ای واسم رخ داد. از مسیر منحرف شدم و از موتور افتادم. افسر محافظم هراسان به سمتم اومد و با نگرانی گفت چنین کاری واسه یه ملکه مناسب نیست. توی نگاهش هم تعجب بود و هم اضطراب. من گیج بودم و ناتوان از ایستادن، اما اون بیشتر نگران تصویری بود که مردم از ملکه توی ذهن داشتن. مدام خواهش میکرد لطفاً بلند شید. خوب نیست مردم شما رو توی این وضعیت ببینن. جمعی دورم گرد اومده بودن. بعدها واسش توضیح دادم که پادشاه و ملکه هم مثل دیگران ممکنه آسیب ببینن. بعد از انقلاب شنیدم که همونجا رو به دلیل اون حادثه پیچ فرح گذاشتن. کیش فرصتی بود تا پادشاه با آرامش بیشتری به مسائل خلیج فارس فکر کنه. اون مسئولان رو میپذیرفت. از تأسیسات نیروی دریایی و کارخونه‌های منطقه بازدید میکرد. به وضع ماهیگیری و کشاورزها توجه میکرد. خیلی ها عقیده داشتن که شاه باید توی مناطق مختلف کشور اقامتگاهی داشته باشه تا توی تعطیلات چند روزی رو اونجا بمونه و از نزدیک، مستمر و بدون واسطه با تأسیسات دولتی و خصوصی آشنا بشه. به همین دلیل هم نوروز رو توی خلیج فارس میگذروندیم. برای تعطیلات زمستانی هم بین کوههای البرز و سن موریتز یکی رو انتخاب میکردیم. من با داشتن ملک در خارج و همچنین گذراندن تعطیلات در بیرون از کشور موافق نبودم. چون که وقتی تمام نیروها بسیج شده بودند تا با عقب ماندگی‌های کشور مبارزه کنیم، درست نبود خودمون به سفرهای خارجی بریم. با این حال 15 روز تعطیلات زمستونی سن موریتز رو میپذیرفتم. من عاشق اسکی بودم، اما توی ایران هیچ وقت نمیشد با خیال آسوده این ورزش رو انجام داد. در اونجا حتی از مدیریت ایستگاه اسکی و لباس ماموران تله اسکی تا وضعیت پیست ها و شرایط زندگی مردم منطقه همه چیز واسم به شکل ماموریت بود. علاوه بر اون همیشه باید مراقب نظم صف‌ها می بودم و مانع می شدم که مامورها به خاطر من قوانین رو زیر پا بذارن. به همین دلیل سن موریتز واسه ما به معنای آرامش واقعی بود. با این وجود از زمستان 1355 دیگه به اونجا نرفتیم. چون مقام‌های سوئیسی نگران تأمین امنیت ما بودن. بعدها دونستم حق با اونها بود. چرا که نقشه سوء قصدی علیه شاه با همکاری حزب توده و گروه‌های افراطی چپ اروپایی در حال شکل‌گیری بود. پس از اون دیگه به هیچ تعطیلاتی نرفتیم. چون اوضاع کشور روز به روز آشفته تر می شد و خبر آشوب‌ها از گوشه و کنار به گوش می رسید. حالا پس از سالها گاهی به سواحل زیبای خلیج فارس توی کیش فکر می کنم و به یاد میارم که همسرم مدام از طرح‌هایی که برای آبادانی و پیشرفت اون جزیره در سر داشت با من سخن می گفت. بسیار سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو همراه ما بودید. لطفاً از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت هاتون از کانال ما حمایت کنید.